حکیم عمر خیام حدود 1000 سال پیش، در حالی که تنها یک جوان 32 ساله بود، تقویمی را تدوین کرد که در 1400مین سال آن هستیم. تقویمی که به عنوان دقیق ترین تقویم جهان شناخته می شود و آن هم تقویم هجری خورشیدی، یا به عبارتی گاه شمار جلالی است. تا قبل از ورود اعراب به ایران و سقوط شاهنشاهی ساسانی، تقویم اوستایی نو یا همان تقویم زرتشتی در ایران مرسوم بود. پس از ورود اعراب، تقویم اوستایی جای خود را به تقویم هجری قمری داد و این تقویم که مبدأ آن هجرت پیامبر از مکه به مدینه بود، تقویم رسمی ایران شد. در تقویم حکیم عمر خیام نیز مبدأ تاریخ همان هجرت پیامبر در نظر گرفته شده، با این تفاوت که خیام قصد داشت آغاز هر سال با آغاز فصل بهار همزمان شود. به این خاطر مبدأ تقویم را 5 ماه و 24 روز زودتر از هجرت دقیق پیامبر در نظر گرفت تا همزمان با اول بهار شروع شود. در تقویم قمری هر ماه قمری مدت زمانی است که طول می کشد تا ماه به اشکال مختلفی که می شناسیم، مانند ماه کامل، نیم قمر و هلال و دوباره ماه کامل، تغییر شکل دهد و به حالت ابتدایی بازگردد. ماه قمری 25 روز و نیم طول می کشد، هرچند تغییرات کوچکی نیز دارد، اما به طور میانگین در همین بازه می ماند. اما سال شمسی به مدت زمانی گفته می شود که طول می کشد تا زمین یک دور کامل به دور خورشید بچرخد. ماه‌های شمسی در تعداد روزها با یکدیگر تفاوت دارند و علت موضوع این است که 365 روز را که بر 12 ماه تقسیم کنیم 5 روز اضافه است و به همین دلیل برای قرار گرفتن کامل روزها در 12 ماه 5 ماه 31 روزه داریم. هر سال شمسی یا خورشیدی 11 روز از سال قمری بیشتر است. به همین خاطر است که اکنون سال قمری 42 سال از سال شمسی بیشتر است. اکنون سال 1400 شمسی و 1442 قمری است و این اختلاف هر سال 11 روز بیشتر می شود. سالی که با تقویم خیام محاسبه می شود، برخلاف سال میلادی در هر 10,000 سال نزدیک 3 روز با سال حقیقی اختلاف پیدا می کند. همواره مطابق با سال حقیقی است و هیچگاه از آن عقب نمی ماند. حالا جالبه که بدونید تقویم هجری قمری تا زمان قاجار در ایران